در انتظار خود دیدم. هر دو با چهره‌ای غمگین و حالتی افسرده روی صندلی نشسته و به نقطه‌ای نامعلوم چشم دوخته بودند. عمل ناجوانمردانه ناخدا در نابود ساختن کشتی و سرنشینان آن چنان اثر بدی روی من گذاشته بود که حتی بیشتر از نودلند و کنسیل دچار ترس و وحشت بودم. در قلب خود کینه‌ای عمیق نسبت به ناخدا احساس می‌کردم و در این فکر بودم که ناخدا نمو با تمام زجر و شکنجه‌ای که دیده است به هیچ وجه حق چنین کشتار وحشیانه و انتقام جویانه‌ای را نداشته است. احساس می‌کردم که دیگر قدرت تحمل و ایستادگی در این محیط خوف‌انگیز را ندارم. اما از روی اجبار میبایست این وضع را میپذیرفتم و چاره‌ای جز تسلیم را ندارم. حدود ساعت 11 سیستم برق‌رسانی نوتیلوس بار دیگر به کار افتاد و اطراف را روشن کرد. پس بدون درنگ برای بررسی اوضاع و احوال به سالن رفتم. هیچ کس در آنجا نبود. زیردریایی با سرعتی سرسام‌آور به سمت شمال پیش می‌رفت و تا حدود نیمه شب در حدود 800 کیلومتر راه را طی کرده بود. از آن روز به بعد دیگر قادر به هیچ نوع محاسبه‌ای نبودم و نمی‌توانستم بگویم که زیردریایی با آن سرعت گیج کننده‌اش و در میان آن مه و باران و تیرگی اعماق آب کدام مسیر را دنبال می‌کند. حتی عقربه‌های هدایت کننده زیردریایی هم از کار افتاده بود و ما تقریباً بیشتر وقت خودمان را در اعماق اقیانوس می‌گذراندیم و از طرفی مانند زندانیان فراموش شده هیچ کس را نمی‌دیدیم. نه ناخدا، نه معاون او و نه هیچ یک از کارکنان زیردریایی را. چند روزی بود که نودلند از فرط خشم و ناراحتی کوچکترین کلامی به زبان نمی آورد. ساکت و مغموم در گوشه‌ای نشسته بود و گاه بی اراده فریادی از سر خشم می کشید و بعد ساکت می شد. من و کنسیل هم دست کمی از او نداشتیم. بی اندازه کم حوصله و عصبی شده بودیم. حتی حساب روز و ساعت هم از دست من در رفته بود و حس می کردم که به کلی آدم دیگری شدم. آدمی بلا تکلیف، سردرگم و دلکنده از آینده. یک روز صبح وقتی که چشم از خواب گشودم نودلند را بالای سر خود دیدم. آهسته رو به من کرد و گفت امشب باید هر طور که شده از این جهنم فرار کنیم. همانطور خوابالود از روی تخت بلند شدم و پرسیدم مگر اتفاقی به خصوصی افتاده که بتواند به فرارمان کمک کند؟ بله، امشب هیچ نگهبان و مراقبی نیست. من هم مقداری آذوقه و وسایل فرار را مهیا کردم. از او پرسیدم آیا تو می‌دانی که در حال حاضر کجا هستیم؟ نه، این را نمی‌دانم، اما امروز در چند مایلی سمت راست زیردریایی ساحل را دیدم. بسیار خوب، من هم موافقم. امشب به هر نحوی که ممکن باشد باید فرار کنیم، حتی اگر خطر غرق شدن در دریا هم تهدیدمان کند. نودلند از قبل مقداری آذوقه و چند بطری آب به اتاقک برده بود. با وجودی که دریا به شدت طوفانی بود و باد تندی می‌وزید، اما حس می‌کردم که این بار هیچ مانعی نمی‌تواند از فرار ما جلوگیری کند. اما خیلی مایل بودم که پیش از فرار برای آخرین بار با ناخدا ملاقات کنم. اما از ترس اینکه مبادا در طی این ملاقات او به رازمان پی ببرد، بهتر دیدم که از این دیدار چشم پوشی کنم. آن روز به نظرم خیلی طولانی می آمد. نودلند و کنسیل هم حال مرا داشتند. ساعت 6 با وجودی که هیچ اشتهایی به خوردن غذا نداشتیم، مختصر شامی خوردیم و بعد هر یک از ما به بهانه خوابیدن به اتاق خود رفتیم. پیش از خوابیدن من به سالن رفتم و برای لحظاتی کوتاه با شوق و رغبتی بی سابقه به تماشای مجموعه آثار نفیس و بی‌نظیری که در آنجا گردآوری شده بود مشغول شدم. سپس به اتاق خود رفتم. لباسهای محکم و مخصوص دریانوردی را پوشیدم و یادداشت‌هایم را با دقت در جیب‌ها جا دادم. اما دلشوره و اضطراب عجیبی داشتم که نمی‌گذاشت لحظه‌ای آرام و قرار بگیرم. بدون شک اگر ناخدا و یا هر شخص دیگری مرا در آن وضعیت می‌دید به راحتی از نقشه فرارمان مطلع می‌شد. طبق قرار میبایست هر یک از ما درست سر ساعت 10 خود را به اتاقک پهلوی قایق برساند. نگاهی به ساعت انداختم. حدود 9:30 بود.
هنوز نیم ساعت به زمان اجرای نقشه باقی بود. از فرط هیجان احساس کردم که سرم به شدت درد می کند. به طوری که دیگر حتی قادر به باز کردن چشمهایم نبودم. بنابراین روی تخت دراز کشیده و کمی استراحت کردم. حدود ساعت 1:10 از جا برخاستم تا با گذشتن از تالار خود را به روی عرشه و جایی که نودلند و کنسیل در انتظارم بودند برسانم. اما به محض گشودن درب سالن از حضور ناخدا در آنجا یکه خوردم. ناخدا نمو بر روی صندلی نشسته و به فکر فرو رفته بود. راستی اگر مرا در آن وقت شب و با آن لباس ها می دید، بدون شک به موضوع فرار ما پی می برد و هر 3 نفر ما را نابود می کرد. لحظات دلهره آور و اضطراب انگیزی بود. اما به هر حال من می بایست از سالن عبور می کردم. بنابراین با تسلط بر دودلی و تردید آهسته قدم پیش گذاشته و به طرف در خروجی حرکت کردم. با هر قدمی که به جلو برمی داشتم ضربان قلبم شدیدتر می شد. هنگامی که به کنار در خروجی رسیدم ناگهان ناخدا از جا برخاست و با صدای بلند آه کشید. نفس در سینه حبس کرده و در جای خود میخکوب شدم. زیر چشمی نگاهی به طرف ناخدا انداختم تا ببینم آیا متوجه حضور من شده است یا نه. اما خوشبختانه انگار اصلا متوجه من نشده بود و آهسته و آرام داشت چیزهایی را زیر لب زمزمه می کرد. خدای بزرگ، دیگر بس است. مرا ببخش. دیگر بیش از این تحمل این درد و عذاب را ندارم. و این آخرین کلماتی بود که از دهان ناخدا نمو می شنیدم. اما آیا این کلمات نشانه پشیمانی و ندامت او بود که از عذاب وجدان رنج می برد؟ به هر زحمتی که بود خودم را به پلکان آهنی رسانده و با عجله از آن بالا رفتم و خود را به داخل اتاقک قایق رساندم. نودلند و کنسیل پیش از من در آنجا ایستاده بودند. به محض دیدن آنها گفتم زود باشید، عجله کنید، باید هر چه زودتر برویم. نودلند با کلیدی که پنهانی به دست آورده بود فوراً شروع به باز کردن دریچه‌های قایق کرد و اون وقت هر 3 نفر ما به داخل قایق رفتیم. در همین موقع سر و صدای عجیب و بی‌سابقه‌ای از درون زیر دریایی به گوش رسید. آیا به راز فرار ما پی برده بودند؟ اما در میان این سر و صداها کلمه مائستروم به گوشم رسید و حدس زدم که ناوتیلوس در خطرناکترین قسمت ساحل نروژ که دارای به یک گرداب عظیمی به نام مائستروم است به دام افتاده است. ناوتیلوس با سرعتی سرگیجه آور به دور خود می گردید و هر لحظه بیشتر در کام گرداب فرو می رفت. قایق ما با وجودی که مسافت زیادی از گرداب دور شده بود اما به شکل عجیبی شروع به چرخیدن کرد. لحظه های هولناک و هراس‌انگیزی بود. از شدت ترس سراب‌هایمان می‌لرزید. اگر قایق کوچک ما در دایره گردش گرداب قرار می‌گرفت، همچون پر کاهی به اعماق آن رانده می‌شد و کارمان تمام بود. سر و صدای وحشتناکی که بر اثر پیچش گرداب و جابجایی سنگ‌های ته دریا برخاسته بود به وضوح شنیده می‌شد. وضع قایق ما نیز هر لحظه بدتر و نگران کننده تر می‌شد. به دورانی سرگیجه آور افتاده بود و هر آن احتمال سرنگونی آن می‌رفت. اما وضعیت ناوتیلوس به مراتب وحشت‌انگیزتر بود. زیردریایی در مرکز گرداب به دام افتاده بود و با سر و صدای عجیبی به دور خود می‌چرخید و با وجود بدنه محکم و پیچ و مهره‌های مقاومی که داشت، صدای از هم پاشیدنش در هیاهوی چرخش گرداب به گوش می‌رسید. من که به سرگیجه‌ای شدید دچار شده بودم، احساس می‌کردم که زمین و آسمان همزمان به دورانی شدید درآمده‌اند. در یک لحظه تعادل خود را از دست دادم. پیشانیم با شدت به بدن قایق اصابت کرد و از هوش رفتم. صفحه 245 47 آزادی. و به این ترتیب به پایان سفر عجیب و رازآلود خود با آن زیر دریایی شگفت‌انگیز رسیدیم. اما هنوز هم سوالات بی جوابی در ذهنم مطرح می شود که از پاسخ دادن به آنها عاجزم.
راستی در آن شب هولناک چه حوادثی روی داد؟ قایق ما چگونه از دام آن گرداب مخوف نجات پیدا کرد؟ و چه دستی ما 3 نفر را از کام مرگ بیرون کشید و به زندگی بازگردانید؟ تنها چیزی که به یاد دارم این است که پس از به هوش آمدن خود را در کلبه کوچک ماهیگیری از اهالی جزایر لوفورن یافتم. نودلند و کنسیل در کنارم نشسته بودند و داشتند دست و پایم را مالش می‌دادند. از شوق بازیافتن آزادی و نجات از آن زندان آهنین یکدیگر را در آغوش گرفته و اشک خوشحالی از دیدگانمان جاری شد. اما برای بازگشت به سرزمینمان فرانسه مجبور بودیم که مدتی در انتظار بمانیم. در آن موقع ما در نقطه‌ای مابین نروژ شمالی و جنوبی قرار داشتیم و در این منطقه رفت و آمد کشتی‌ها بسیار کم بود. یعنی تقریباً هر 15 روز یک بار. تنها یک کشتی باری به جانب دماغه شمال می‌رفت و باز می‌گشت. اولین چیزی که بلافاصله پس از اطمینان از نجات به یاد آمد یادداشت‌هایی بود که خوشبختانه صحیح و سالم مانده بود. در مدت چند روزی که به انتظار بازگشت کشتی باری و مراجعت به فرانسه بودیم، من یک بار دیگر یادداشت‌هایم را مطالعه کردم تا مطمئن شوم که در ثبت آن ماجراهای عجیب و باور نکردنی چیزی را فراموش نکردم. در واقع این یادداشت‌ها شرح سفری شگفت‌انگیز و باور نکردنی بود که شاید بسیاری از افراد بشر در واقعیت مطالب آن شک و تردید به خود راه دهند. اما مطمئناً روزی دامنه علم و دانش بشر به حدی خواهد رسید که بتواند صحت این مطالب را تایید کند. من و دوستانم مسافران سرگردانی بودیم که در طی مدت 10 ماه 20,000 فرسنگ راه را در زیر دریا پیمودیم و با شگفتی‌ها و عجایب بسیاری در دریا و اقیانوس‌ها روبرو گشتیم که تا آن زمان هیچ انسانی در خصوص آنها آگاهی و اطلاعی نداشت. من همکنون قصد دارم با نتایج شگفت‌آور تحقیقات و مطالعات خود از اسرار ناشناخته دریاها به وطن خود مراجعت کنم. آیا دیگران حرفهای مرا باور خواهند کرد؟ پاسخ این سوال برایم روشن نیست، اما به هر حال چندان اهمیتی ندارد. اما مسائلی که هنوز ذهن مرا به خود مشغول می کند این است که آیا نائوتیلوس توانسته بود خود را از آن گرداب وحشتناک نجات بدهد یا نه؟ آیا ناخدای کینه‌توز از آن حادثه هولناک نجات یافته بود و اینک مشغول سیر و سیاحت در اعماق اقیانوس‌ها بود؟ یا پس از آن کشتار فجیع و دست جمعی تغییری در روحیه او به وجود آمده بود؟ آیا عاقبت یک روز نام حقیقی او فاش خواهد شد و من به راز پناه بردن او به اعماق دریاها و دوری و انزجارش از افراد بشر پی خواهم برد؟ امیدوارم که اینطور بشود. ناخدا و دوستانش نجات یافته باشند و آتش خشم و کینه توزی او فروکش کرده باشد. امیدوارم که علاقه به تحقیق و بررسی های علمی آنچنان در ناخدا نمو شعله ور گردد که مانند دانشمندی انسان دوست نتایج گرانبهای مطالعات خود را در اختیار مردم قرار دهد. چرا که جهان از آغاز تمدن خود تا کنون مشتاق پی بردن به اسرار و شگفتی‌های اعماق دریاهاست و تا کنون هیچ کس اطلاعات کاملی در این باره به دست نیاورده است. البته من تا اندازه‌ای توانستم به قسمت‌های محدودی از این اسرار دسترسی بیابم. اما ناخدانمو کسی است که اطلاعاتش به مراتب صدها بار بیشتر و دقیق‌تر از من است و اوست که باید این آگاهی‌ها را در اختیار همگان قرار دهد. پایان.